چجوری و هیچ ایده ای ندارم الان. من چقدر خنگم. چند تا ایده باید بسازم براش جدول زمان بندی درست کنم. یا ایده هیچ ایده نداشته باشی برای پیج. حاجی کارفرما رو وای که اصلا متن نوشتن بلد نیستن. ایده شو ندارم. هیچ ایده ای ندارم. خدا چی مغزم کار نمیکنه. دوام شد کار. حاجی تو مغزم ریدن. یه دقیقه وایسا. نه مغزت سالمه. بیا تا بهت بگم چی کار کنی. سلام، محمدم. تو این چنل هدفم اینه که کلی چیز جدید با هم یاد بگیریم و این بار رسیدیم به تولید محتوای سوشال مدیا با هوش مصنوعی. یه توضیح کوتاه بدم راجع به اینکه قراره چه کاری انجام بدیم تو این ویدیو. قراره 2 تا پیج اینستا برای خودمون مشخص کنیم. ایدهش البته کاملا رندوم انتخاب شده. محتواش رو بررسی کنیم. برای اون پیج ها ایده بگیریم. ایده ها رو در جدول زمانبندی پیاده سازی کنیم و در نهایت برای ایده ها محتوا بسازیم. البته در ادامه برای محتواها کپشن هم میسازیم و هشتگ هم بهش اضافه میکنیم. پیج شماره 1 سلامت و تناسب اندام و پیج شماره 2 مشاوره و مدیریت کسب و کار. اوکی، بیاد رو مانیتور. قبل از اینکه بریم سراغ هوش مصنوعی 2 تا چیز رو قراره برای خودمون مشخص کنیم. اینکه پیجمون هدفش چیه و قراره چه جور محتواهایی توی پیجمون بذاریم. قاعدتا هر کی یه پیجی رو شروع میکنه دیگه این 2 تا چیز رو حداقل میدونه که هدف پیجش چیه و محتواهاشو میخواد چی بذاره. اینم بذار از همینجا کپی کنیم. اولم خودتونین. اوکی. خب من یه سری چیزا رو از قبل نوشتم ولی بذارید دوباره راجبش صحبت کنیم. مثلا من راجب بحث سلامت و تناسب اندام نوشتم که ارائه نکات و آموزش‌های مرتبط با زندگی سالم و ورزش و تغذیه. این شده هدف پیج شماره 1. محتوایی که نیاز داریم هم من اینجا نوشتم و یه دورم براتون میخونم. پست‌های آموزشی درباره تغذیه و ورزش، ویدیوهای کوتاه از تمرینات ورزشی، پست‌های چند اسلایدی با برنامه‌های غذایی و تمرینی و موارد مشابه. برای اون یکی پیج هم انجام میدیم که 2 تا پیج رو همزمان بریم 2 تا چیز مختلف ببینیم نتیجه هوش مصنوعی چجوریه. برای پیج دوم من هدف رو گذاشتم ارائه مشاوره و راهنمایی‌های مدیریتی برای بهبود کسب و کارها. محتوای مورد نیازمون چیه؟ حالا اینجا هم من یه مثال فرضی زدم کاملا. اینم از بولد درش بیاریم. ویدیوهای آموزشی درباره مدیریت کسب و کار، پست‌های تصویری از نکات مدیریتی، پست‌های چند اسلایدی و راهنماهای مشاوره‌ای و این داستانا. فروش پکیج‌های متنوع هم مثلا دارم توی پیجم در زمینه مشاوره مدیریت کسب و کار و موارد مشابه دیگه. اینجا رو ته هر جفتشون موارد مشابه زدم که بعداً به هوش مصنوعی هم همینو بگم که خودش هم ایده پردازی کنه. این نکات خیلی کوچولوییه که تو پرامپتایی که می‌خواید برای هوش مصنوعی بنویسید خیلی مهمه. اینم بولد درش بیارم. 2 تا هوش مصنوعی داریم که کلا برای این جور ایده ها فعلا مناسبه. البته ممکنه بعضیاشون یه سری ضعفا داشته باشن که ما از هر 2 تاشون استفاده می‌کنیم و از ترکیب این 2 تا یه محتوای بسیار خفن در میاریم. حالا ببینین جلوتر متوجه منظورم میشید. مقوله پرامپت نویسی اصلا چیز پیچیده‌ای نیست. فقط کافیه یه کمی باهاش تمرین داشته باشین و بفهمین چطوری باید با هوش مصنوعی صحبت کرد. چجوری میشه با LLM ها صحبت کرد. زبان اونا مثل زبان ما هنوز اونقدر خفن نیست که دقیقاً بفهمه چی به چیه. دقیقاً مثل داستان سرچ گوگل دیدین که خب مثلا یه موضوعی رو یه نفر سرچ میکنه خیلی سریع به نتیجه میرسه و یه نفر دیگه سرچ میکنه به نتیجه نمیرسه. چرا؟ چون اون جمله‌ای که استفاده کرده برای سرچش جمله مناسبی نبوده. پرامپت نویسی برای هوش مصنوعی هم دقیقاً همین جوریه. باید زبان هوش مصنوعی و LLM ها رو یاد بگیرید و بدونید چطوری میشه باهاشون صحبت کرد. حالا ببین بذار یه مثال آشغال براتون بزنم که متوجه بشین مثلا بد نوشتن با خوب نوشتن چقدر فرق داره. مثلا من برای این ایده‌ای که الان میخوام میتونم اینجوری بگم که آقا چند ایده بده برای محتوای مثلا چی بود پیجمون سلامت و تناسب اندام. ببین خروجی چی میشه فقط. خب ببین ایده هایی که داده فقط چرا اگر شما تولید کننده محتوای واقعی باشین و بخواید فقط یه سرنخ کوچولو بگیرین اوکی. یه سری چیزا اینجا نوشته مثلا مفاهیم تغذیه، دستورالپخت‌های سالم، برنامه تمرینی فلان. اینجا باز یه سری تمرینات داده، یه سری محتوای دیگه داده، اما اون چیزی که ما میخوایم نیست. چیزی که برای سوشال مدیا مناسب
مناسب باشه نیست، چیزی که بتونیم تو اینستا ازش استفاده کنیم نیست، چیزی که بتونیم برنامه ریزیش کنیم نیست. اصلا این به هیچ دردی نمیخوره برای کار ما. بعد چه جوری پرامپت بنویسیم؟ خب یه دونه جدید من باز میکنم. پرامپت هایی که مینویسم و براتون توی داکیومنت میذارم یا حتی فایلایی که خروجی میگیرم در نهایت براتون توی فایل میذارم. فایلو میذارم توی چنل تلگرام، آیدیش هم الان روی صفحه میاد. برید توی این چنل تلگرام اطلاعاتو بردارید اگه خواستید همین رو استفاده کنید، ولی ترجیح میدم که این کارو نکنید و خودتون بنویسین که تمرین بشه براتون، بدونید دقیقاً چطوری با AI صحبت کنید. خب من تا اینجا مینویسم من یه پیج اینستا دارم که براش یه سری ایده و محتوا نیاز دارم. اوکی، این تا این. حالا میگم عنوان پیجم چیه؟ بهش توضیح میدم. تک به تک جزئیات رو باید بهش توضیح بدم. هوش مصنوعی تو مغز من که نیست که بفهمه دقیقاً چی میخوام. پس باید تک به تک جزئیات رو بهش توضیح بدم. عنوان پیجم اینه: سلامت و تناسب اندام. خط بعدم بهش میگم هدف پیجم چیه. باید بدونه هدف پیج چیه. هدف پیج رو از کجا میاریم؟ از همین داکیومنتی که این بالا نوشتیم. هدف پیجمون چیه؟ ارائه نکات و آموزش‌های مرتبط با زندگی سالم، ورزش و تغذیه. همین هدف رو میایم اینجا قرارش میدیم. هدف پیجم اینه، 2 نقطه و اون هدفی که داریم. و مرحله بعدی، خط بعدی، میگم محتوای مورد نیازم چیه و آخرش هم بهش یه جمله اضافه میکنم و میگم موارد مشابه این ایده ها رو هم اگر داری اضافه کن به محتوا، به خلاقیت و پیشنهاد خودت. تا اینجا فقط براش معرفی کردیم که پیج من اینه و من محتوا نیاز دارم. اوکی، ولی فقط این کافی نیست. من میخوام خروجی دقیق رو بهش بگم. خروجی که من نیاز دارم چیه؟ چیزی که براش مینویسم اینه. من کل پرامپت رو چون قبلا نوشتم دیگه دوباره تایپش نمیکنم، حقیقتا حوصله ندارم. برام چند مورد عنوان کن از ایده هایی که میتونم در تایپ های پست چند اسلایدی و ویدیو ریل و استوری استفاده کنم. اوکی، یعنی من بهش 3 تا تایپ دادم، گفتم تو این 3 تا تایپ بهم ایده بده. کاملا پس الان میدونه من یه پیج اینستا دارم، عنوانم اینه، هدفم اینه، محتوایی که نیاز دارم اینه و تو چه تایپ هایی بهم خروجی بده. یعنی ایده‌ای که میده ایده ریل باشه، ایده‌ای که میده ایده پست چند اسلایدی باشه، ایده‌ای که میده ایده استوری باشه. همینجوری یه محتوا ول نکنه برام. اوکی، قشنگ قالب خروجیشو براش مشخص میکنه. تازه یه کار جالب دیگه هم که میتونیم تاش اضافه کنیم اینه که بگم برای هر تایپ مثلا 10 مورد بهم پیشنهاد بده. این شد پرامپت کامل ما که میتونیم با این ما از هوش مصنوعی محتوا بگیریم. حالا خروجی اینو که الان میزنم با خروجی قبلی مقایسه کنیم، ببین چقدر زمین تا آسمون فرق داره چیزی که بهمون میگه. خب ببین الان چقدر قشنگ ایده های محتوا برای پیج اینستاگرام سلامت و تناسب اندام، پست چند اسلایدی 2 نقطه، 10 تا ایده داده بهم. راهنمای تصویری برای تهیه غذای سالم و خوشمزه. جلوش هم باز توضیح داده با استفاده از تصاویر جذاب، مراحل گام به گام پخت یه غذای سالم فلان فلان. اوکی، 10 مورد برای ریل، ویدیو ریل پیشنهاد داده و 10 مورد هم برای استوری. حالا محض اعتیاد من یه بار دیگه هم تو یه دونه چت دیگه خروجی میگیرم ازش، همین پرامپتو دوباره کپی پیست میکنم ببینیم چی بهمون خروجی میده. میبینی این دفعه باز اینجوری بهم خروجی داد. 10 مورد خروجی میده، بعد زیرش 3 تا نکته میگه برای هر ایده. ولی این یه مشکلی داره. میبینی الان این که طولانی نوشته پست چند اسلایدی، ویدیو ریل، میبینی 5 مورد داده. اینم براش 5 مورد داده. اینو اصلا نصفه ول کرده رفته. اوکی، پس ما میگردیم سر همون چت قبلیمون. این ایده ها برای من بهتر. 10 تا ایده اینجوری گرفته. من اینو کپی میکنم، پست چند اسلایدی. اوکی، اینو میریم ته اون داکیومنت اضافه میکنیم. این تا اینجا شد یه سری ایده گرفتیم. حالا همین کار رو بریم با هوش مصنوعی چت جی پی تی هم انجام بدیم. چت جی پی تی یه نسخه جدیدی داده 4o که این نسخهش واقعا خروجی عجیب غریبی میده. بعضی وقتا واقعا برگات میریزه. برای همین من از هر دوتاشون استفاده میکنم. ترکیب این دوتا رو میذارم تو جدول برنامه‌ریزیم. خیلی هم خوب میشه. حالا ایده های تکراری ما حذف میکنم از توشون. اوکی، وای چرا این تخت انقدر شلوغه. روشو که تاره اور دلر پلر گلور گلو بوکه ریدی دادش ستود اصطلاحات دوربین و نویا کانت. خب برنامه چی شد؟ خب ببین بچه یه نکته ریز بگم. این که میبینی انقدر کیوت و کوچولو و خلاصه و اینا برای من نوشته و داره ایموجی استفاده میکنه یه دلیلی داره. توی این نسخه چت جی پی تی، حالا نمیخوام این ویدیو خیلی زیاد شه، یه بخشی داره که میتونی خروجی چت جی پی تی رو برای خودت کاستومایز کنی و بهش بگی به من اینجوری جواب بده به نوع سلیقه خودت. حالا من اونا رو بعدن شاید توی یه ویدیو دیگه راجبش صحبت کردم. تو چیز خاصی هم نیست، سرچ کنید پیدا میکنید. برای همینه که برای من خروجی اینجوری داد. حالا برای شما ممکنه یه خروجی طولانی تر یا یه خورده اول
بعدش یه عالمه توضیح بده به تو اینا، ولی برای من مستقیم رفت سر اصل مطلب و ایموجی هم گذاشته که خیلی خوشگل مشکلش کرده. خب بذار ما یه کاری کنیم، همینو دوباره 10 تا کپی میکنیم به لیست قبلیمون اضافه میکنیم. بذار ایده‌های استوریشو بخونیم ببینیم چی گفته. پرسش و پاسخ با فالوورها درباره تغذیه. ایول قشنگ حواسش هست چی میگیم و دقیقاً محتوا بر اساس همون استوری میگه. واقعا برای همینه که میگم پرامپتی که مینویسید کامل توضیح بدید، فقط نگید من یه ایده میخوام فلان بهمان، بدون جزئیات باهاش صحبت نکنید، کل جزئیاتو بهش بدین، در نهایت قطعا خروجی خوبی بهتون میده. اشکالی نداره که شما قبلش این همه صحبت کردید. خب بذار یه نکته‌ای هم اینجا بگم بهتون. من برای این پرامپتی که نوشتم میتونستم تهش بگم توضیحات هم بده، یعنی جزئیات ایده رو هم بهم بگو، ولی در ادامه این کارو میکنیم. چرا؟ چون که اگر من در ادامه ایناها میگفتم برای هر 10 مورد ایده‌ای که داری میگی تهش توضیحات بنویس، دو تا کار اشتباه ممکن بود پیش بیاد. یک اینکه خیلی طولانی میشد محتوایی که میخواست بفرسته و خب قطعا کامل نمیفرستاد. نصفه مثل این یکی اون یکی تستی که با جمینای زده بودیم، نصفه ولش میکنه. خب این یکی از ایرادایی که ممکنه پیش بیاد. و مورد دومم این که به خاطر اینکه خروجی محدودی داره از لحاظ تعداد کاراکتر، خب میاد برات خلاصه میکنه، به جای 10 تا شاید 5 تا بهت خروجی بده و تهش هم توضیحاتی که مینویسه برای هر مورد شاید 2 خط 3 خط باشه توضیحاتش، یعنی حتی توضیحاتش هم به درد نمیخوره. پس ما برای پرامپت نویسیمون باید حواسمون باشه به خروجی AI، هم باید حواسمون باشه دیگه. 3 کیلومتر نخواد خروجی بنویسه، چیزی بهش بدیم که در حد توانشه، لحاظ تعداد کاراکتری، نه لحاظ توانی قدرت تفکرش و اینا رو کار نداریم فعلا. چیزی نگید بهش که مجبور شه اونقدر بنویسه که یا نصفه باشه یا اینکه اونقدر زیاد باشه که مجبور شه خلاصش کنه. اوکی، خب حالا همین کارو من برای پیج دومی میکنم دیگه، سرعت ویدیو رو زیاد میکنم یا ردش میکنم که تایم ویدیو رو نگیره. فقط یه نکته این که ادامه این چتتون نیاد بنویسید. اوکی، اینو محتوا رو گرفتین تموم، برید یه دونه چت جدید باز کنید اگه کار دارید، برید تو جمینای هم چت جدید باز کنید اگه یه بخش دیگه میخواد صحبت کنید. در ادامه اون چت هیچ وقت صحبت نکنید، چون چت‌های قبلی هم تاثیر میذاره روی چت بعدی. حالا این ممکنه بعضی جاها خوب باشه بعضی جاها بد باشه، برای اینجا که دو تا موضوع کاملا متفاوته بده. پس بریم توی چت دیگه. ما از اینم این که تر زد یا نه، خب بعضی وقتا اینجوری گیر میکنه داستان. خب اتفاق خوبی افتاد الان گیر کرده. حالا من چند ثانیه دیگه بهش وقت میدم تا اون وقتی که این داره فکر میکنه. بذار اینورم چک کنیم ببینیم چی شد. پست چند اسلایدی 10 مورد، ریل 10 مورد، استوری ادامهشو نداده. ببین این الان اومده توضیح داده بعدش، به خاطر همین یه ذره توضیح دیگه نتونسته ادامهشو بنویسه. بذار بگم دوباره استوری ها رو دوباره بفرست برام، ناقص اومده. کلا استوری ها رو دوباره بفرسته 10 تا موردشو. 3 کیلومتر بیشتر توضیح داد. نه داداش، بذار اینو من ادیتش کنم. ادامه چت رو بنویس. holy fucking shit. خب منطقیه. اوکی، گاهی وقتا اینجوری گاو میشه، اشکالی نداره. میریم دوباره همین پرامپت رو به یه چت جدید بدیم، چت جدید باز کنیم، قبلیه رو ولش کنیم. این دفعه ممکنه خلاصه کمتری بده که خیلی بیشتر داد. امیدوارم گیر نکنید. 10 تا مورد، ریل هم 10 تا مورد، استوری هم باز به پنجمی گیر کرد. استوری از شماره 5 به بعد رو دوباره بفرست. آره این بهتر شد. خیلی خوب، حله. 5 به بعد رو دوباره فرستاد. من اینا رو بچه تو ویدیو میذارم که دقیقاً مثل من به همین خطاها بخورید و بدونید چه حرکتی میشه زد تو این شرایط. خب این یکی چت جی پی تی مونم ترکی، در نتیجه ما دوباره میریم. فکر کنم اینجا نتم یه لحظه قطع و وصل شده و اینجوری شد. خب 10 مورد برای هر تایپمون گرفتیم. حالا میریم چت جی پی تی ببینیم اینجا چی گفته. بله اینجا هم برای هر کدوم 10 تا خروجی داده. بسیار هم عالی. پست چند اسلایدی میریم اضافه میکنیم در انتهای این داستان. بعد میگم هوش مصنوعی فلان ویسار یا شغلمون رو داره میگیره. آقا شما بیا شغل بهترین پرامپت نویس رو بگیر، بهترین خروجی گیر. نه اسم شغل رو بعد گفتم. بهترین خروجی گیرنده چی میشه بچه‌ها؟ نمیدونم، تو کامنت ها بگید. ایده دیگه ندارم برای کامنت گرفتن. برای هر تایپمون ویدیو ریل پست چند اسلایدی. حالا میتونیم تایپ های دیگه هم اضافه کنیم، بگیم پست تک اسلایدی هستن. من اینجوری گرفتم، شما میتونین با نوع خودتون بگیرین یا اصلا فقط ریل بگیرین، اصلا پست نگیرین. من اینجوری گرفتم که هر سه تا حالت رو بتونیم در ادامه برای ساخت خود محتوا هم ازش استفاده کنیم. چه محتوایی همش گوشته. خب مرحله بعدی باید چیکار کنیم؟ ما الان یه سری محتوا، ایده نگم محتوا چون هنوز به محتوا نرسیده، یه سری ایده گرفتیم که این ایده ها ممکنه بعضیاش تکراری باشه، بعضیاش
نمیدونم اشتباه باشه، حتی ممکنه بالاخره هوش مصنوعی، ممکنه یه ایده رو اصلا اشتباه گفته باشه. اوکی، یه دور چکش میکنیم، تکراری‌ها رو حذف میکنیم، اشتباه‌ها رو حذف میکنیم. فیلتر خاصی من نزدم روی اینا، همشون ایده‌های خوبی بودن، هیچی رو حذف نکردم، تکراری هم نداشتن. ولی شما این کارو با دقت‌تر انجام بدید. اوکی، این دو تا پیجی که من دارم پیج فرضیه و قرار نیست اصلا ادامش بدم، برای همین خیلی فله‌ای دارم نگاهش میکنم. شما باید قطعاً دقیق‌تر نگاه کنید، حتی ایده‌های بیشتری هم خواستین بهش اضافه کنین، دوباره پرامپت بدین، هی ایده‌های بیشتر بگیرید، به این لیست اضافه کنین، چون قرار بریم مرحله بعدی. مرحله بعدی چیه؟ سوال خوبیه. نمیدونم، بذار یه دقیقه اون اسکریپت متنمو ببینم مرحله بعدی چیه. یه نکته بگم، تا اینجا خیلی الان بارشون رو بستن رفتن. اوکی، یعنی خیلی‌ها فقط لنگ همین ایده‌ها بودن، ایده‌ها رو میگیرن میرن ادامه کار و ادامه محتوا ساختنشون. خب ولی ما به این دسته فعلا کاری نداریم و ما هنوز راه خودمون رو ادامه میدیم. ما میخوایم تا ته داستان رو با هوش مصنوعی بریم. چه جوری؟ در ادامه قراره اینا رو جدول بندی کنیم، چی و چه زمانی ارسال کنیم و این داستانا، اینا رو بچینیم. این دو تا هوش مصنوعی که ما ازش استفاده میکنیم یه قابلیتی داره که میتونه جدول بده بهمون. بله، خب مثل روال قبل نکته‌ای که وجود داشت اینه که چت جدید باز کنیم. اوکی، ادامه چت قبلی نیاد بنویسید، تنبل بازی در نیارید، یه دکمه جدیده. دیدم که میگم خدا وکیلی دیدم طرف میاد تو همون یه دونه چت کلا یه موضوع پرت دیگه میگه، بابا پول که نمیخواد بدی، چت دیگه باز کن، برو یه چت دیگه، یه پرامپت دیگه اتفاق. ببین اینجا یه پرامپت اولیه داریم و بعد اون محتوایی که توی اون داکیومنت نوشته بودیم اون محتوا رو پیست میکنیم، کپی پیست کامل با همه جزئیاتش 20 تا از هر مورد. اوکی، میگم که من برای پیج اینستاگرامم یه سری محتوا دارم. اوکی، این دفعه دیگه بهش نمیگم محتوا بساز، محتوا دارم، پس متمرکز میشه به اون چیزی که من نیاز دارم. چیزی که من نیاز دارم چیه؟ نیاز دارم این محتوا رو برام در یک جدول کامل زمان بندی کنی. اوکی، تا بتونم برنامه ریزی کنم، یعنی حتی این که هدف من چیه هم دارم بهش توضیح میدم. فقط نمیگم اوکی زمان بندی کن من رفتم، حله، بهش میگم هدفم چیه که بدون من دیدگاه هم چیه و طبق زمان بندی اون جدول محتوا رو ارسال کنم. حتی تا اینجا من ولش نمیکنم، میگم محتوا شامل چیاست. 3 تایپ محتوایی داشتم، حالا میتونه بر اساس استراتژی که شما توی پیجتون دارید این 3 تا تایپ حالا بیشتر یا کمتر بشه. اوکی، این پرامپت رو براتون تو همون چنل تلگرام که الان آیدیش میاد روی تصویر میذارم که ببینید چی به چیه. نیاز توی جدول برنامه‌ریزی باشه همه اینا. و در نهایت هم میگم این لیست محتوای منه. خب 2 نقطه یه اینتر و میرم اون لیست رو براش پیست میکنم. این دیگه بهش توضیح ندادم پیج من چیه و ایده ها چیه و اصلا پیج من راجع به چی میخوام صحبت کنم، اینا دیگه نیاز نیست، هدفش و محتوا اینا نیاز نیست. اوکی، همینا رو براش کپی میکنم. اینا رو تست میکنیم با این داستان ببینیم چی کار میکنه. خیلی حجم محتوا زیاده، حقیقتا نمیدونم چی میشه خروجیش. میتونستیم با 10 تا هم تست کنیم ولی بذار 20 تا رو تست کنیم ببینم چی میشه. اصلا میتره که گند میزنه یا باریکل. ببین نوع محتوا، موضوع، تاریخ، از یک شنبه یعنی 2 روز آینده فکر کنم چیده برنامه‌مو دمش گرم. آها اینم میتونین اضافه کنین. پس تای پرامپتتون مثلا بگین از تاریخ فلان جولای، مثلا از 20 جولای میخوای شروع کنی. اوکی، اینم میتونی تاش اضافه کنی و به شکل عجیبی برامون این محتوا رو چید. فقط فکر میکنم تعداد کمی گذاشته. اوکی، خب اوکی یه قالب بهمون داده، عملاً یه پترن داده. خب اینم خیلی عالیه. یه اکسپورت تو شیت بزنم، حالا اینم از جی پی تی خروجی میگیریم ببینیم جی پی تی چیکار میکنه. خب بریم محتوای همینو دوباره راجبه مشاوره و کسب و کار بود بهش بدیم و بگیم شما هم بهمون خروجی بده. خب این داره قشنگتر پیش میره، خدای این داره قشنگتر پیش. هفته اول دوم سوم اینجوری داده، این تاریخی نداده. ببین یه کار دیگه هم میتونیم بکنیم، جهت این که من مطمئن شم حالا خروجیه کاری که دارم توضیح میدم درسته و اینا. بذار یه بار دیگه من به چت جی پی تی، به جمینای یه بار دیگه توی چت دیگه همین درخواست رو بهش بدم ببینیم شاید خروجی بهتر شد. اوکی ادامه بده. نه کوتاه ولش میکنه، جمینای خسته است انگار. چیکار میکنی گوگل؟ نگاه کن چت جی پی تی تفلک از اون موقع داره جوم میده، یعنی انصافا تنبلی. یه بار دیگه هم پس پرامپت رو بهت میدم حالا که اینجوری شد زجر بکش یکم. خب دوباره جدول کامل نداد و اینجا ببینیم که چت جی پی تی دمش گرم تا 8 هفته برام محتوا پر کرده و هر هفته گفته اینو مثلا این روز شنبه یه ریل بذار، یک شنبه یه استوری بذار. اینو خیلی بیشتر حال کردم من. در نتیجه به شما هم پیشنهاد میدم از همین جی پی تی استفاده کنین. البته ممکنه آینده جمینای بهتر هم بشه یا حتی ممکنه شما پرامپتای بهتری بنویسین که خروجی بهتری بده. اوکی، هیچ محدودیتی وجود نداره. ممکنه من این پرامپتی که نوشتم درست نباشه، شما یه پرامپت بهتر نوشتین خروجی خفن‌تر داده، پس کمک کنین به منم کامنت بدید اون پرامپتی که نوشتین رو توضیح بدین، بقیه هم استفاده کنم، منم پینش میکنم قطعا. جدول زمانبندی پیج مشاوره و مدیریت کسب و کار. اوکی اینو گرفتیم، در ادامه بریم هفته بعدیش هم
من دقیقه 1 ساعت دارم رکورد میکنم. what the fuck. خب اوکی، برای پیج دومی هم اومدم من جدول زمانبندی گرفتم. باز هم جمینای جدول زمانبندی خوبی نداد بهم، ولی جی پی تی 4 خروجی خوبی داد، اما با قبلیه یه تفاوتی داره، اینکه هر روزش یه استوری، یه ریل و یه پست چند اسلایدی داره. خب این بر اساس استراتژی که شما دارید میتونه متفاوت باشه. میتونین بشینین دستی این کار رو ادیت کنین، یا اینکه میتونین توی پرامپت اولیه‌ای که دارید بهش میدید اینجا ته پرامپت یه چیزی رو اضافه کنید و بهش توضیح بدید. بگین که من میخوام توی هر روزم مثلا یه دونه استوری باشه و تمام، مثلا تو روز بعدیم یه دونه ریل باشه و تمام، روز بعدی یه دونه پست باشه و تمام. اینو اگه بهش توضیح بدی قطعاً خروجی سبکتری بهتون میده. اما من همین رو کپی میکنم. خب اینم جدول زمان بندیمون برای دو تا پیجای فرضی که داریم. یه سری نکته رو دوباره اینجا بهتون بگم. هیچ هوش مصنوعی وجود نداره که بگیم این هوش مصنوعی بهترین هوش مصنوعیه. اینی که میبینید توی حالا پیجای مختلف یا توی همین یوتیوب خودمون محتوای زیادی قرار میگیره که مثلا بهترین هوش مصنوعی برای تولید محتوا، یا مثلا تو فلان چنل تلگرام من میبینم که مثلا نوشته بهترین هوش مصنوعی برای نمیدونم ایده گرفتن مقاله فلان. اینا دریوریه، اینا رو بذارید کنار. اوکی، مسیر رو یاد بگیریم. به جای اینکه دنبال بهترینه باشین، دنبال اون نقطه آخره باشین. اوکی، مسیر رسیدن به اون نقطه رو یاد بگیرین. ذره بد کشیدم تصویریو، ولی ول کنین اونو. به طور خلاصه بخوام بگم هیچ سایت برتر، هیچ هوش مصنوعی برتری وجود نداره. هر کدوم به نوع خودشون خروجی میدن و شما باید یاد بگیرین از همشون خروجی بگیرین. بعد یاد بگیرین با همشون بتونین صحبت کنین و از همشون خروجی بگیرین. اینی که من الان دارم تست میکنم، میگم خروجی این دوتا هوش مصنوعی بهتره، مال این تاریخه. شاید فردا یه هوش مصنوعی دیگه اومد. اوکی، پس اینو بذارید کنار که دنبال یک نقطه طلایی باشید و همون نقطه طلایی رو بگیرید به. این اشتباهه. اوکی، مورد دومی که خیلی دارم میبینم که خیلی دوست دارم این نکته رو زیاد تکرار کنم، اینه که به شکل مسخره‌ای دارم میبینم که پرامپت ها رو دارین کپی پیست میکنین. what the fuck. من خودم هم الان این پرامپت رو میخوام براتون بذارمش، این که فقط ببینیم من چطوری نوشتم، یا اینکه اگه تنبل بودین از این کپی کنین. اوکی، ولی این که طرف میاد میگه بهترین پرامپت برای فلان خروجی، یعنی چی؟ خوبی؟ بهترین پرامپتی وجود نداره. مثل همون چیزی که گفتم بهترین هوش مصنوعی وجود نداره، بهترین پرامپت هم وجود نداره. همین متنی که حتی من اینجا برای پرامپت دریافت ایده گرفتم و نوشتم، این متن پس فردا ممکنه اصلا به درد نخور باشه. پس دنبال بهترینه نباشید. باز هم اون نقطه طلایی رو ولش کنین، مسیر رو یاد بگیرین که اصلا کلا اینا همه عوض شد شما گیر نکنی. اوکی، و نکته آخر این که خواهشاً آپدیت باشین. حتی من اگر چیزی مثلا اینجا عقب موندم یا مثلا من درجاش نبودم، به منم بگید تو کامنت ها. منم سعی میکنم آپدیت نگهتون دارم توی هوش مصنوعی ها، ولی خودتون هم پیگیر باشید. به جای اینکه بشینید انقدر ناله کنید که آقا نمیدونم هوش مصنوعی شغلو گرفت و فلان و بیسار، بیاد سرچ کنید، بیاد دنبال باشید، پیگیر باشید، قلابتون رو وصل کنید به همین هوش مصنوعی، بیاین بالا. حالا اونی که مثلا میشینه ناله میکنه، خب مثلا چی نصیبش میشه تاش؟ خب که چی؟ به جاش یاد بگیر، حداقل از این هوش مصنوعی خروجی بگیرید. من خودم دارم خروجی میگیرم دیگه، دارم استفاده میکنم. آپدیت باشین، خواهشاً آپدیت باشین. به جای ناله کردن آپدیت باشین. 1000 بار دیگه آپدیت باشین. در نهایت اگه حال کردین با محتوا، کانال منو ساب کنین، اون زنگوله هم بزنین، به درد میخوره. جهت اینکه نوتیف میاد، منم ویو بیشتر میگیرم قطعاً. و از اونجایی که مرض دارم و یه ذره تایم ویدیو داره زیاد میشه، ادامه این ویدیو رو برای تولید محتوا میریم برای قسمت بعدی که اینجا میذارمش. بذارید گرفتم اینجا میذارمش. نمیدونم اولین ویدیو سایزا رو قشنگ نمیدونم چی به چیه، ولی خب اینجا میذارمش. حله. قسمت بعدی رو از اینجا ببینین. ادامه همین داستان تولید محتواست. قرار این جدول زمان بندیه رو براش محتوا بگیریم. برای تک تک ایده ها قرار محتوا بگیریم در هر تایپی که داریم، استوری، پست و ریل. اوکی، ویدیو بعدی اینجاست. خداحافظ.